تقریبا از اوایل مرداد ملاقات بچه ها قطع شده بود کلن تمامی زندانی ها. ولی ما روز چهارم آبان ماه 67 از قتل عام ها یعنی از اعدام بچه ها مطلع شدیم. بعدن هم که با بچه هایی بعضن بچه هایی که آزاد شدن من تماس گرفتم معلوم شد که یک جا اعدام نشده بودن و در طول یک مدت زمان اینا رو چند نفر اعدام کرده بودن. به خاطر بعد اولین نفرم که اعلام شد حمید رضا بود داداشم که روز چهارم آبان 67 به ما اعلام کرد. مادرم بعدش سکته قلبی کرد و اینا. والا برخلاف شهرهای دیگه که تقریبا گروهای دست جمعی هست و اینا توی لرستان اینجوری نبود. یعنی اون چیزی که من خودم دنبال کردم هر کدوم از بچه‌ها رو یه گوشه دفن کردن. حمید رضا رو بردن نزدیک مزاری داره خرم‌آباد به نام خضر. بردن توی خضر برادرم که رفته بود گفت یه تله خاکی بهش نشون داد بودن گفته بودن این مزار حمید رضا است. آقای دارابی دبیر بود توی بروجرد سه تا پسر داشت. سه تا پسرش هم سه تا نابغه بودن. سعید بود، سامان بود و مسعود که یه اسم دیگه‌ش هم ساسان بود. سعید رو توی محشر اعدام کردن که خودش یه حماسه بود. سامان رو توی همدان اعدام کردن. مسعود زمان دستگیریش 15 یا 16 سالش بود که دستگیر شد ولی 5 سال حبس داشت. 5 سالش رو که کشید سال 65 میباید آزاد میشد چون 60 دستگیر شده بود ولی اون نگه داشتن 67 اعدامش کردن. یکی از دخترهای برادرزاده های آقای دارابی رو گرفتن بعد بردن اینو بعد از 40 روز که شکنجه کردن جسدش رو گویا با ماشین چیزی از روش رد شده بودن له کرده بودن توی کیسه زباله گذاشته بودن. بعد زنگ زدن به آقای دارابی که برو به جسدی هست میام شناسایی میکنی آیا اون دختر گم شده شماست چون این توی خیابون زدن بردن ما هم نمیرسیم کجا.